بنا به دعوت نخست وزیر محترم روسیه برای شرکت در اجلاس اقتصادی دریای خزر ما داریم به روسیه میریم. خب اولا رابطه ما با روسیه خصوصا با راهبرد جدی که دولت 13 و شخص ریاست محترم جمهوری اتخاذ کردن مبنی بر ارتقا و توسعه ارتباطات با کشورهای همسایه و منطقه، خب این یک سال گذشته دچار تحول مثبت جدی شده، هم در بحث تجارت، هم در بحث سرمایه گذاری، هم در بحث صنعت. خب این اجلاس هم دومین اجلاسه و اهمیت جدی داره، هم به لحاظ حقوقی، هم به لحاظ اقتصادی، هم به لحاظ امنیتی، هم به لحاظ محیط زیست. این اجلاس یه اهمیت جدی برای کشورهای ساحلی خلیج فارس داره. ریاست محترم جمهوری چند تا ملاقات با سران این کشورها داشته، در خود اجلاس سران این اجلاس هم یک سری بحثا و تصمیمات گرفته شده که این سفر چند تا موضوع رو داره دنبال میکنه. یه بررسی روی مصوبات جلسه سران هست که یک جلسه اش فرداست که انشاءالله اونجا بررسی میشه ببینیم اون مصوبات به کجا کشیده. یکی به هر حال بین ما و روسیه و ریاست محترم جمهوری و ریاست محترم جمهور روسیه یک توافقاتی شده، یک تصمیمات و تفاهمهایی شده بین دستگاه‌های مختلف. اینا حتما پیگیری خواهد شد، ببینیم به کجا رسیده، موانعی اگر وجود داره این موانع برداشته بشه. یک سری هم ملاقات‌های دو جانبه بین نخست وزیران و هیئت‌های بلند مرتبه کشورهای حاشیه دریای خزر هست که اونجا هم به دلیل ملاقات‌هایی که از قبل بوده، رفته شدهایی که از قبل بوده، باز در این ملاقات دو جانبه این مسائل پیگیری و دنبال خواهد شد. البته بحث‌های جدیدی هم وجود داره که انشاءالله دنبال خواهند کرد. خب بالاخره روی بحث‌های سرمایه‌گذاری هم ما مصر هستیم که توسعه جدی پیدا کنه و هم اونا. یک، دوم، موقعیت جغرافیایی جمهوری اسلامی ایران یه موقعیت استثنایی برای بحث ترانزیت هست. روی بحث‌های ترانزیت بحث‌های خوبی شده، ما باید یه توافقات جدی بکنیم برای اینکه اینا عملیاتی بشه. ممکن هست در خصوص بحث در واقع رژیم حقوقی دریای خزر هم صحبت کنیم؟ همینطور تاثیر اون در کشورهای همسایه این تعاملات و کشورهای عضو شانگهای. ببینید اولا روی اون رژیم تو این جلسه قرار نیست بحثی بشه، یعنی بشه. تا الان در حاشیه‌اش ممکنه بحثایی بشه، حالا باید ببینیم چه بحثایی میشه. ما هم موازمون روشنه و بر اساس اون موازه روشن دنبال خواهیم کرد. اما یکی از موفقیت‌های جدی دولت 13 این وضعیتیه که در حقیقت به لحاظ ارتباطات و تعاملات کشورهای منطقه‌ای و خصوصا بحث شانگهای پیش اومد. خب ما باید بتونیم از این فرصت، یه فرصت بسیار استثنایی و جدی هست، باید بتونیم از این فرصت استفاده کنیم که تو برنامه است که انشاءالله مسائل خوبی بحث بشه.